سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. خیلی از افراد نمیدونن که چقدر راحت با راهکارهای خیلی ساده و کاربردی که در دسترس هستش میتونن سلامتی برای بدنشون ایجاد بکنن و این سلامتی رو حفظ بکنن. ولی افراد میان این سلامتی رو ربط میدن به ژنتیک، ارث و یا بالا رفتن سن. مقداری از بیماری‌ها، درصدی از بیماری‌ها ربط داره به ژنتیک و ارث، ولی درصد بسیار زیادی از بیماری‌ها و مشکلات جسمی که برای ما ایجاد میشه نه ربط به ژنتیک و ارث داره و نه ربطی به بالا رفتن سن داره. شما اگر بدونید که چه مواد غذایی رو بخورید، چه زمانی بخورید و چه مقدار بخورید، خیلی راحت میتونید سلامتی بدنتون رو حفظ کنید. بدن ما به راحتی با ما صحبت میکنه. خیلی خوب ما میتونیم بدنمون رو درک کنیم و بفهمیم که الان چی نیاز داره. آیا الان واقعا نیاز به خوردن داره یا نه، فقط از روی ولع و هوس خوردن هستش. یکی از چیزهایی که باعث میشه بیماری‌های ما از بین بره و ما خیلی سلامتی خوبی رو به دست بیاریم نوشیدن آبه. این نوشیدن آب رو حتی خود من هم نمیدونستم. در این حدی که الان میخوام توی این فایل برای شما توضیح بدم، خود من هم خیلی نمیدونستم که چرا انقدر نوشیدن آب توصیه شده و حتی چرا توصیه شده که روزی 8 لیوان حداقل آب بنوشیم و اصلا توصیه کدوم پزشکیه و چرا این توصیه رو کرده، دلیلش چیه. ولی الان توی این فایل من دلایلش رو میخوام براتون توضیح بدم و حتی بگم که این توصیه رو کدوم پزشک انجام داده و چرا نوشیدن آب باعث سلامتی بدن میشه. ببینید خیلی از افراد نمیدونن که نوشیدن آب باعث میشه سردردهاشون از بین بره، سردردها و میگرن ها از بین بره، باعث درمان آسم، فشار خون بالا، کلسترول بالا، باعث درمان آرتروز، باعث درمان یبوست، زخم معده و خیلی از بیماری ها، حتی باعث درمان دیابت نوع 2 هم میشه، باعث بهبود خیلی زیادی میشه برای دیابت نوع 2. و این حرف من نیست، این من نتیجه گرفتم و به خاطر تجربه هایی که کردم، با مطالعاتی که انجام دادم تجربه کردم، من و خانواده و دوستان نتایج خیلی زیادی گرفتیم. ولی دوست دارم این اطلاعات رو به شما هم بدم تا شما هم بدونید که به جای اینکه کلی هزینه دارو و درمان بکنید، اونم داروهای شیمیایی که نه تنها فایده‌ای نداره برای شما بلکه ضررهای زیادی هم در طولانی مدت به بدن شما میزنه و همینطور هزینه خیلی گزافی هم از جیب شما خالی میکنه. این توصیه یه پزشک ایرانیه که من از زبان خانم دکتر باربارا اونیل شنیدم و یکی از توصیه هاشون این نوشیدن آب زیاد بود که دلایلش رو میگفت و اسم یه پزشک ایرانی رو خانم دکتر باربارا اونیل به میون آورد و گفتش که تمام پزشکانی که دارن توی کتاباشون می نویسن و یا صحبت می کنن، ویدیو می سازن درباره آب درمانی و اینکه چرا آب زیاد بنوشید، همشون گرفته شده از صحبت‌های آقای دکتر فریدون بتمنقلیچه که ایشون توی کتابش توصیه کرده. آقای دکتر بتمنقلیچ پزشکی بود که در سال 1931 در ایران متولد شد و یه مدتی در زندان بود، زندانی شد. ایشون وقتی که در زندان بود تعداد زیادی زندانی بیمار بود که به خاطر اینکه ایشون پزشک بود می اومدن پیشش و ازش درمان میخواستن، راه چاره میخواستن و ایشون به خاطر اینکه هیچ دارو و چیزی در دستش نداشت که بخواد به زندانیان بده، تنها چیزی که در دسترس داشت آب بود و هر 1 ساعت به 1 ساعت 1 لیوان آب به این بیماران میداد، به این زندانیان بیمار میداد که بنوشن. بعد از چند هفته متوجه شد که بیماری این زندانیان خوب شد. خیلی، اونی که آسم داشت، اونی که زخم معده داشت، یکی به خاطر آسم می اومد، یکی به خاطر زخم معده می اومد،
یکی به خاطر دستگاه گوارشش می اومد و بعد از چند هفته دید که اینها کامل خوب شدن و دیگه هیچ مشکلی ندارن. این یک کلید خیلی مهمی رو تو ذهنش باز کرد که هیدراته کردن بدن خیلی تأثیر داره توی از بین بردن بیماری ها. وقتی که از زندان مرخص شد رفت امریکا و اونجا تحقیقات خیلی زیادی رو درباره آب و سلامتی انجام داد. کتاب‌های متعددی نوشت و یکی از کتاب‌های معروفی که نوشت که توی عرصه بین‌المللی خیلی معروفه و به خاطر اون کتاب به اسم دکتر بتمن یا دکتر بی تو دنیا معروف شده، میشناسنش. کتابی بود به اسم Your Body's Many Cries for Water. بدن شما برای آب داره گریه میکنه، بدن شما درخواست آب داره و این کتاب تو دنیا خیلی معروف شد و الان تمام پزشکان و متخصصین هم دارن از تحقیقات ایشون استفاده میکنن برای رابطه بین آب و سلامتی. ایشون به این نتیجه رسید که خیلی از مشکلات و بیماری های ما از جمله آسم، زخم معده، مشکلات گوارشی، حتی فشار خون بالا، کلسترول بالا، دیابت نوع 2، آرتروز و خیلی از اینها به خاطر کمبود آبه که توی بدن ما ایجاد میشه. ما اگر بدونیم که بدنمون به آب نیاز داره، میگه خیلی وقتا شما بدنتون فکر میکنه که کمبود آب نداره و شما احساس تشنگی نمیکنید. وقتی احساس تشنگی نمیکنید یعنی بدنتون نیاز به آب نداره، در حالی که واقعا نیاز به آب داره ولی میاد با حداقل آب کار میکنه. شما خودتون باید آب بدنتون رو تأمین بکنید، منتظر نباشید که تشنتون بشه بعد آب بنوشید. در واقع آبرسانی برای الکترولیز مغز، ماهیچه ها و سیستم عصبی ما ضرورت داره. ما 100 بیلیون سیستم عصبی تو بدنمون داریم که اینها نیاز به سیگنال دارن برای پیام رسانی و همینطور برای جذب مواد معدنی مثل سدیم، پتاسیم، کلسیم و مواد معدنی دیگه‌ای برای اینکه اینها راحت‌تر جذب بدن بشن. بدن ما هر روز بیشتر از 2 لیتر داره آب از دست میده و توضیح میده که هر قسمت از بدن ما، از اعضای بدن ما چقدر آب از دست میده که من اینجا نوشتم براتون میخونم. میگن که کلیه ها روزانه 1.5 لیتر آب داره از دست میده، یعنی از بدن ما خارج میکنه. کلون روزی 300 سی آب خارج میکنه از بدن ما، شش ها بیشتر از 200 سی، پوست بیشتر از 5 لیتر آب از دست میده به وسیله عرق کردن و همینطور 2.5 لیتر آب خانم ها در دوران پریود از دست میدن. بدن ما به طرق مختلف داره آب از دست میده. حتی با نوشیدن 1 لیوان قهوه هم بدن ما دچار کم آبی میشه. یعنی اون کم آبی که با نوشیدن 1 لیوان قهوه در بدن ما ایجاد میشه، 5 لیوان آب باید بنوشیم تا جایگزین بشه اون کم آبی بدن. بدن ما از گردن به بالا 85% آبه و از گردن به پایین 75% آبه. این نشون میده که چقدر بدن ما نیازمند آب زیاده برای اینکه بتونه اون استاندارد هیدرات بودنش رو حفظ بکنه. مغز ما یه سیستم هیدروالکتریکه. هیدروالکتریک یعنی سیستمی که تولید الکتریسیته میکنه از طریق نیروی آب. و وقتی که خودتون هم میدونید که چقدر آب انرژی داره، وقتی که شما دوش میگیرید، توی استخر شنا میکنید، توی دریا شنا میکنید یا حتی دست و صورتتون رو میشورید، چقدر حس خوب پیدا میکنید برای اینکه آب انرژی زیادی رو به ما منتقل میکنه. و وقتی که ما آب کم مینوشیم، به مغز ما آب کم میرسه، باعث میشه که اون افکار منفی که توی ذهن ما ایجاد میشه، حتی یه فکر منفی کوچولو تو ذهن ما ایجاد میشه، به خاطر کم آب بودن مغز که انرژی مثبت واسه مغز ایجاد نمیکنه، اون فکر منفی شروع میکنه به شاخ زدن، شاخ و برگ زدن و هی قدرتمند میشه، طوری که افکار منفی دیگه‌ای هم میاره، اصلا طوری میشه که ما اصلا انقدر اعصابمون خورد میشه که اصلا میگیم دنیا به آخر رسیده، من بدبخت‌ترین آدم روی زمینم. ولی وقتی که شما آب زیاد بنوشید، انرژی مغز شما مثبت میشه. وقتی بدن شما که 75% آب از گردن به پایین
آب مورد نیازش رو داشته باشه، بدن شما در حالت انرژی مثبتی که از آب گرفته باقی میمونه و باعث میشه که هم سلامتی بدن شما ایجاد بشه و هم افکار منفی تو ذهن شما کم ایجاد بشه و یا اگر ایجاد میشه خیلی راحت به سمت افکار مثبت چرخش پیدا بکنه. اکثر آدما نمیدونن که سردردشون به خاطر کم آبیه، به خاطر هایدرو نبودن بدنشونه. وقتی آب کم میرسه باعث میشه که شما سردرد بگیرید. یا حتی دقت کردین بعضی افراد عصبانی که میشن تو مواقعی که خیلی عصبانیان، استرس دارن، نگران هستن، وقتی بهشون یه لیوان آب میدی و میگی این آبو بخور آروم شو، وقتی که آبو مینوشه یکم آروم میشه و میشینه یه جا شروع میکنه به صحبت کردن و فکر کردن بیشتر. یعنی اون آبی که مینوشه باعث میشه بدن هیدراته بشه، اون هیدرو الکتریک مغز ایجاد بشه و استرس بیاد پایین تر، اون افکار منفی تبدیل بشه به افکار مثبت. دکتر فریدون بتمنقلیش در کتاب Your Body's Many Crying for Water یا بدن شما داره از کم آبی گریه میکنه گفتن که توی معده شما، در قسمت پایین معده شما، یعنی داخل معده، قسمت پایین معده، یه سری باکتری های مارپیچی دارن زندگی میکنن که اینها باعث ایجاد عفونت، زخم معده و التهاب در معده میشن. کسایی که زخم معده میگیرن به خاطر وجود اون باکتری هاست. وقتی که شما 20 دقیقه تا نیم ساعت قبل از خوردن غذا آب بنوشید، یک لیوان آب بنوشید، اون یک لیوان آب میره اون قسمت پایین معده جمع میشه و روی اون باکتریا رو میپوشونه و بعد از نیم ساعت که غذا میخورید باعث میشه که اون باکتری ها توی اون آبی که شما قبل از غذا خوردن نوشیدید از بین میرن، حل میشن و اون غذایی که شما میخورید به راحتی هضم میشه و اون اسید معده که ترشح میشه برای هضم کردن و جذب کردن اون غذا دیگه معده شما رو اذیت نمیکنه. پس یکی از توصیه ها اینه که حتما قبل از خوردن هر وعده غذایی نیم ساعت قبلش، 20 دقیقه تا نیم ساعت، حتما یک لیوان آب بنوشید و بعدش غذا بخورید. در بین غذا آب ننوشید، بلافاصله بعد از غذا هم آب ننوشید، ولی در صورت لزوم اگر نیاز بود چند جرعه بنوشید که اون ضرورت رو برطرف بکنه. حتی ایشون توضیح میدن که بیمارانی داشتن که زخم معده شدید داشتن، سالها بود، 25 سال بود زخم معده داشتن. بیمارانی داشتن که آرتروز شدید داشتن و یا بیمارانی بودن که یبوست داشتن یا کلسترول بالا داشتن، فشار خون بالا داشتن، حتی دیابت نوع 2 داشتن. و وقتی که بهشون توصیه کردم که چجوری آب بنوشید و چه مقدار بنوشید، باعث شد که در عرض مدت کوتاه چند هفته تا چند ماه اینها اون مشکلاتشون، اون بیماری هاشون کامل برطرف شد، درمان شد و دیگه نیازی به دارو خوردن و پزشک رفتن نداشتن. البته که همه بیماری ها و سردردها و مشکلات جسمی به خاطر کم آبی بدن نیست، ولی نوشیدن آب زیاد و به موقع میتونه بسیاری از این مشکلات رو حل بکنه و درصد زیادی از اونها رو بهبود بده. در زمانهای قدیم مردم از آب چشمه و رودخانه می نوشیدن و داخل این آبها پر از پتاسیم، سدیم و منیزیم بود که تمام املاح مورد نیاز بدن رو تامین میکرد. ولی الان خب ما داریم آب فیلتر شده، آب تصفیه شده مصرف میکنیم و هیچ کدوم از این املاح معدنی رو داخلش نداره و ما نیاز داریم که به بدنمون برسه. چرا نیاز داریم که سدیم، پتاسیم و منیزیم به بدنمون برسه؟ برای اینکه هر سلول ما لایه است، لایه های مختلفی داره. وقتی که ما آب می نوشیم، خیلی ها میگن که وقتی من آب زیاد می نوشم سریع دستشویی میگیره و مدام باید برم دستشویی، یا سریع پام ورم میکنه و باد میکنه قسمت قوزک پام. اینا به خاطر اینه که اون سلول های ما که لایه هستن، آب نمیتونه به راحتی وارد سلول های ما بشه. این آب بیرون سلول باقی میمونه و به خاطر همین باعث میشه که هم وقتی که آب می نوشیم سریع دستشوییمون میگیره و هم اینکه باعث ورم پا میشه.
اگر این آب وارد سلول بشه، از اون لایه‌هاش رد بشه و وارد سلول‌های ما بشه، دیگه ما با هر لیوان آب نوشیدن سری دستشوییمون نمیگیره و ورم پا هم نخواهیم داشت. و این نیازمند منیزیومه. یعنی اگر بدن سلول ما منیزیم داشته باشه، منیزیم به اندازه کافی داشته باشه، منیزیم کمک کننده است برای اینکه این آب از لایه‌های سلول رد بشه و بره داخل سلول. پس بدن ما نیازمند هم سدیم، هم پتاسیم و هم منیزیمه. و به خاطر همین توصیه اینه که شما وقتی که صبح بیدار، اولا هر روز سعی کنید 4 تا 5 تا بطری آب بنوشید، از همین بطری آب معمولی بنوشید یا 5 تا لیوان آب بنوشید و هر کدوم از اینها رو که می نوشید سعی کنید لیوانی که اول صبح می نوشید حتما توش مقداری نمک یا جوش شیرین بریزید، اندازه 1 پینچ که تو من همه فایلام توضیح میدم، یا 1/3 قاشق چای خوری نمک بریزید تو لیوان آب صبحتون بنوشید. این باعث میشه اون الکترولیز بدن شما تسریع پیدا میکنه، بهبود پیدا میکنه، قوی تر میشه و اون سیستم پیام رسانی توی مغز و بدن به خوبی انجام میشه. لیوان های بعدی رو که میخواید بنوشید، یعنی آبی که میخواید بنوشید رو 1 لیوان نیم ساعت قبل از هر وعده غذایی بنوشید. نیم ساعت قبل از صبحانه، نیم ساعت قبل از نهار و نیم ساعت قبل از شام. و دیگه آب ننوشید بین غذا، همونطوری که گفتم ننوشید. و آبهای بعدی رو میتونید قبل از ورزش، در حین ورزش یا بعد از ورزش هم بنوشید. و همینطور وقتی که از دستشویی میایید بیرون، دستشویی میکنید میایید بیرون، هم حتما آب بنوشید تا اون آب از دست رفته بدنتون رو جبران بکنه. و لیوان بعدی رو سعی کنید قبل از خواب، حتما قبل از خواب 1 لیوان دیگه آب بنوشید. مقدار مصرف نمک روزانه رو من توی فایل قبلی، یعنی فایل قبل از همین فایل توضیح دادم که مقدار مصرف روزانه نمک چقدره. بعضی از پزشک‌ها هستن که توصیه میکنن، البته پزشکای الان رو نمیدونم، من سالهای پیش پزشک رفتم به خاطر اینکه پاهام ورم داشت، قوزک پاهام ورم داشت، پزشک میرفتم، پزشکای متخصص هم تو ایران هم تو چین رفتم و آزمایشات خیلی زیادی انجام دادم. وقتی که میدیدن که آزمایشات من همه نرماله، نه کمکاری تیروئید دارم، نه مشکل کلیه دارم، نه هیچی، همه چی درسته، تنها توصیه‌ای که به من میکردن میگفتن که نمک نخور، نمک تو به حداقل برسون. در حالی که پزشکایی که توصیه میکنن اصلا نمک نخورید یا نمک زیاد بخورید، هر دوتاش خطرناکه برای بدن. وقتی شما هر روز آب زیاد بنوشید، این باعث هیدراته شدن بدن شما میشه و همینطور باعث جذب اکسیژن بیشتر برای بدن میشه. البته که توصیه میشه اون لیوان آب نمکی که صبحها میخواید بنوشید سعی کنید نمک کلتیک باشه. نمک کلتیک در واقع همون نمک دریاییه، ولی نمک دریایی خاکستریه که یکم به رنگ خاکستری هستش. و فرقش با نمک دریایی اینه که نمک دریایی خب مقداری آلودگی داره و از هر جایی میشه برداشتش کرد، ولی نمک کلتیک نمک دریاییه که به صورت سنتی و دستی برداشت میشه، در سواحل بریتانیا فرانسه برداشت میشه و تو از استخرهایی برداشت میشه که با رز پوشیده شده. به خاطر همون هم املاح خیلی زیادی داره، هم سنتی برداشت میشه و هم اینکه آلودگی کمتری داره، کیفیت بالاتری داره. اگر سعی کنید که از نمک آشپزخونه، همون نمک سفید استفاده نکنید، نمک دریا هم استفاده نکنید و نمک دریا همون نمک کلتیک استفاده بکنید، این تأثیرات فوق‌العاده زیادی داره برای پایین آوردن فشار خونتون، برای از بین بردن خیلی از مشکلات و بیماری هاتون. چون نمک کلتیک 82 ماده معدنی داره و 3 مگنزیوم داره، یعنی مواد معدنی که نمک کلتیک داره خیلی بیشتر از نمک‌های دیگه است. خود من با خوردن همین آب نمک
تونستم خیلی از مشکل همراه با فاستینگ و تغذیه مناسبی که داشتم تونستم خیلی از مشکلات، نه فقط من، خودم، همسرم، مشکلات و بیماری هامون رو درمان کنیم. ورم پای من که خب من بعد از تولد پسرم قوزک پام ورم خیلی زیادی کرده بود، هر 2 تا پاهام. من خودم تونستم که با همین روش ها خیلی از مشکلات، همینطور ورم پامو درمان بکنم. شما هم اگر دوست دارید این روش ها رو انجام بدید، تغذیه هایی که توی فاستینگ من توضیح میدم رو انجام بدید، نوشیدن آب رو انجام بدید تا بتونید درصد زیادی از مشکلات جسمی و بیماری هاتون رو درمان بکنید، سلامتیتون برگرده و حتی اگر تو سن بالا هستید هم میتونید سلامتی رو تجربه بکنید. امیدوارم همیشه سالم و سلامت و تندرست باشید. خدا نگهدار همتون.